خوش اومدید. امروز یه بررسی عمیق داریم روی منابعی که شما فرستادید و میریم سراغ یه قطعه خیلی مهم توی سیستم‌های تبرید، یعنی فیلتر درایرها. میدونیم که اینا چقدر کلیدی هن، اما خب انتخاب بین مدل‌های مختلف مثل اون هسته جامد فولادی یا مدل‌های مسی با دانه‌های خشکن گاهی وقتا سخته واقعاً. سوالی که میخوایم بهش برسیم اینه: این فرق‌ها واقعاً چیان و چه تأثیری روی عملکرد و عمر سیستم تبرید شما دارن؟ بیاید یه نگاه دقیق‌تر بندازیم. خب، اول از همه خیلی ساده اگه بخوایم بگیم کار اصلی فیلتر درایر چیه اصلاً؟ ببینید، کار اصلیش در واقع دو تا چیز مهمه. یکی این که رطوبت رو بگیره، میدونید، که سیستم یخ نزنه، خورده نشه، اسید تولید نشه. دومیش هم اینه که ذرات جامد، آشغالای ریز، اینا رو فیلتر کنه تا به قطعات حساس مثل کمپرسور یا شیر انبساط آسیبی نرسه. عالی. پس هم رطوبت گیره، هم فیلتر. حالا بریم سراغ اون دوتا تکنولوژی که گفتیم. هسته جامد با بدنه فولادی و اون یکی که لوله مسی شکل داده شده است با دانه‌های خشکن. ساختارشون چطور فرق میکنه؟ خب، مدل هسته جامد یه جورایی یه تیکه هسته سفت و یک پارچه است از مواد جازه. این معمولاً توی یه پوسته فولادی محکمه. این پوسته یا کامل جوشکاری شده و بسته است یا جوریه که میشه بعداً هسته رو در آورد و عوض کرد. آها. در مقابلش اون مدل مسی خب از لوله‌های مسی ساخته شده. با دستگاه شکلش میدن و داخلش رو با اون دانه‌های ریز خشک‌کن پر میکنن. البته یه نکته هم هست، بعضی از همین مدل‌های مسی هم ممکنه از هسته جامد استفاده کنن، یعنی فقط بدن مسی باشه. جالبه. پس فقط بدنه نیست، داخلش هم متفاوته گاهی. خیلی خوب، حالا بحث عمل کرد. توی جذب رطوبت کدومشون بهتره؟ اینجا فرقشون کاملا مشخصه. هسته جامد مخصوصاً اگه از ماده‌ای به اسم غربال مولکولی استفاده کنه، همون که گفتید سوراخ‌های خیلی ریز داره؟ دقیقاً همون. ساختارش جوریه که مولکول آب رو گیر میندازه ولی مبرد راحت رد میشه. ظرفیتش برای جذب آب خیلی خیلی بالاست. منابع میگن که این فیلترهای هسته جامد وقتی نو هستن، رطوبت داخلشون میتونه خیلی کمتر از مدل‌های مسی باشه. مثلا 2% در مقابل شاید 10% توی مسی‌ها. وای، 3 برابر کمتر. بله، تازه اون چسبی هم که توی مدل مسی دانه ها رو نگه میداره، اونم میتونه جذب رطوبت رو کمتر و کمتر کنه یه جورایی. پس هم ظرفیتش بالاتره، هم احتمالاً سریعتر رطوبت رو جذب میکنه. این برای سلامت سیستم خیلی باید مهم باشه. قطعاً. خب، حالا بریم سراغ فیلتراسیون ذرات. منابع میگن هسته جامد تا 25 میکرون رو میگیره، ولی مدل مسی رایج تا 15 میکرون. این یعنی مسی بهتر نیست که ریزتر فیلتر میکنه. خب ببینید، اینجاست که قضیه کمی پیچیده تر میشه. نکته کلیدی اینه که هسته جامد ذرات تا 25 میکرون رو میگیره، ولی با کمترین افت فشار ممکن. آها، یعنی فقط بحث گرفتن ذرات نیست. دقیقاً، بحث افت فشار هم هست. آزمایش‌ها نشون داده ذرات خیلی ریز، یعنی کوچیکتر از 25 میکرون، معمولاً آسیب جدی نمیزنن. ولی اگه فیلتر زیادی ریز باشه، خب خودش زودتر ممکنه بگیره و کیپ بشه. این باعث افت فشار تو کل سیستم میشه و خب بازدهی سیستم تبرید شما میاد پایین. پس ریزتر بودن لزوماً بهتر نیست، میتونه مشکل سازم بشه. بله، قطر بزرگتر توی فیلترهای هسته جامد کمک میکنه این مشکل پیش نیاد. در حالی که بعضی مدل‌های مسی ورودیشون باریک‌تره و ممکنه راحت‌تر بگیرن. فهمیدم. یه فرق بزرگ دیگه هم توی فشاره. گفتی 46 بار برای هسته جامد فولادی ولی حدود 24 بار برای مسی. این عددا چی میگن؟ این عدد حداکثر فشار کاری مجازه MWP، یعنی بیشترین فشاری که اون فیلتر درایر میتونه با خیال راحت تحمل کنه. خب مشخصه که بدنه فولادی خیلی قوی تر از مسیه. تستا مثلا طبق استاندارد UL 207 نشون دادن که این مدل هسته جامد میتونه فشارهای ترکیدگی وحشتناکی رو تحمل کنه، حتی تا 300 بار. 300 بار.
بله، این یعنی ایمنی سیستم خیلی بالاتره. اگه خدای نکرده مشکلی مثل فشار خیلی بالا پیش بیاد، فرصت بیشتری هست که متوجه بشید و سیستم رو خاموش کنید قبل از اینکه یه فاجعه رخ بده. به علاوه برای بعضی مبردها مثل R410A که فشار بالاتری دارن یا مبردهای جدیدتر مثل HC، این استحکام بالا واقعاً حیاتیه. خب با این حساب به نظر میاد هسته جامد تقریباً از هر نظر برتره. ولی خب معمولاً گرونترم هست، درسته؟ منابر هم به این اشاره کردن. هزینه رو چطور جمع‌بندی می‌کنید؟ دقیقاً. اینجا باید به هزینه کل نگاه کرد، نه فقط پولی که اول میدید. قبول، مدل مسی اولش ارزونتر در میاد، اما اگه کیفیت بهتر، عمر بیشتر و عملکرد مطمئنتر هسته جامد رو در نظر بگیرید، در طول زمان ممکنه هزینه‌های نگهداری و تعویضتون کمتر بشه. یعنی این ممکنه در بلند مدت اون هزینه اولیه بالاتر هسته جامد جبران بشه و حتی به صرفه‌تر باشه؟ بله، به خصوص برای سیستم‌های بزرگتر یا کاربردهایی که نمیخواید هی درگیر سرویس و تعمیرات باشید و عملکرد پایدار اولویت داره، هسته جامد احتمالاً انتخاب اقتصادی تریه در نهایت. ولی خب برای خیلیا شاید تعمیرکارای سیار یا سیستم‌های کوچیک خونگی اون قیمت اولیه پایین مدل مسی خیلی مهمه، نه؟ نمیشه این رو نادیده گرفت. کاملا درسته. این یه سبک و سنگین کردن دیگه. بستگی به شرایط داره. برای کارهای سبکتر یا جایی که بودجه اولیه حرف اولو میزنه، شاید مدل مسی کافی باشه و کار رو راه بندازه. پس نتیجه اینه که یه جواب بهترین برای همه وجود نداره. کاملا بستگی داره به نیاز مشخص سیستم شما. ظرفیتش چقدره؟ چقدر مهمه که بیوقفه کار کنه؟ چقدر میخواید درگیر سرویس باشید؟ اما به نظر میاد برای کارهای جدی‌تر، سیستم‌های حساس‌تر یا جایی که قابلیت اطمینان خیلی مهمه، گزینه هسته جامد خیلی قوی‌تره. دقیقاً. و یه نکته جالب دیگه برای فکر کردن. ببینید چطور تفاوت‌های کوچیک توی نحوه ساخت مثلا جوشکاری بدنی فولادی در مقابل شکل‌دهی لوله مسی یا انتخاب مواد مثل ساختار اون غربال مولکولی میتونه انقدر روی عملکرد و ایمنی یه قطعه که به ظاهر ساده میاد تأثیر بذاره. حالا یه سوال برای شما که دارید گوش میدید. به این فکر کنید چه قطعات به ظاهر ساده دیگه‌ای توی وسایل اطراف ما هستند که ممکنه همینجور پیچیدگی‌های پنهانی داشته باشند که به طراحی و موادشون بستگی داره.